تنها چیزی که در دنیا میتونه تغییر بکنه میفهمی چی است؟ او فقط خودت هستی برادر. یا فقط خودت هستی. تو هیچ کس را تغییر داده نمیتونی، هیچ کس را. اینو من برات وعده میدم. من خیلی تلاش کردم که انسانای چهار اطراف ما تغییر بدم، ولی به این نتیجه رسیدم که نه برادر، باید من خودم تغییر بدم. دیگه نباید به کسی باور بکنم، دیگه نباید کسی را که اولین بار میبینم عاشقش شم، دیگه نباید دستش سری بگیرم. میفهمی؟ تصمیم گرفتم که دیگه تغییر بکنم. کاری کار میکنی نه؟ تو هر کسی را که میبینی زود برش باور میکنی، برش میگی تو امو آدم هستی، تو امو آدم هستی که من دنبالش بودم، تو امو آدم هستی که من عاشقش بودم. اما داخلش چی میشه؟ داخلش بیشترین ضربه را کسی که میخوره او تو هستی، بیشترین زخم را که میخوره او تو هستی. بیادر باید تغییر بکنی. میگن یک روی زندگی تغییر است. اگه تغییر نکنی امو روی زندگی برات میمونه، امو بدبختی، امو جگرخونی های شبانه و بعضی کارهایی که بچه‌ها میکنه. میفهمی چی میگم؟ دیگه باید تغییر بکنی بیادر. زیاد طولانی گپ نمیزنم، کلیت درد نمیارم. میفهمی چی میگم؟ برو بیادر، خداحافظت، متوجه خود باش. دیگه